So tonight we're talking about how to set up your business structure. با عرض درود و احترام امروز میخوام در رابطه با پایه‌گذاری ساختار کسب و کارمون یا بیزینسمون صحبت کنیم. So here are some factors to consider. این یه سری مواردی هست که باید در نظر بگیریم. How you set up your business is dependent upon your type of business, where you work, and whether or not you have employees. اینکه چجوری شما پایه‌گذاری کسب و کارتون رو انجام میدین رابطه مستقیم داره به اینکه کجا کار میکنین و آیا کارمندانی دارین یا نه. So registering your business, you have to most people fall into the category of sole trader, meaning it's just you. You might also say sole proprietorship. اولین قدم اینه که اون بیزینس، اون کسب و کار خودتون رو ثبت کنین و خیلی از مواقع اتفاق میفته که اشخاص تو قسمت اول قرار میگیرن، مشاغل یا تجارت‌های مستقل، که به این معنی که فقط خودتون هستین. And that means it's just you. Nobody else is helping you or is like a co-founder or co-partner. این به این معنیه که فقط شما هستین و هیچ کس به شما کمک نمیکنه. خودتون مسئول همه چی هستین و یه جورایی پایه‌گذار یا بنیانگذار اون کار شمایین. Next is a limited liability company. مورد بعدی شرکت‌های محدود و کوچیکی هستن. And next is partnership. و نهایتاً کسب و کارهایی هست که مشارکتی انجام میشن. So you could be a limited company partnership. You could be limited sole trader. And we'll talk about that more in a little bit. اینجا شرایط دیگه هم هست که ممکن اتفاق بیفته، مثل اینکه شما یه شرکت محدود و کوچیک باشین ولی خب مشارکتی باشه، یا یه شرکت کوچیک باشه ولی خب مستقل هم باشه. در رابطه باش بیشتر صحبت میکنیم. So a sole trader is the most simple of the setups. مشاغل مستقل یکی از ساده ترین ساختارهای این ثبت شرکت هستش. A negative thing is that, and a positive, depending on how your business is doing, is you're personally responsible for all of your business's profits and expenses and all of that. اون فواید و ضررهایی که داره این هست که شما خودتون مسئول تمام هزینه ها هستین، از جمله ضرر و زیان، از جمله سود. اگر سودی باشه جیب خودتونه، اگه ضرری باشه از جیب خودتونه. شما خودتون مسئول همه چیز هستین. You can keep all the after-tax profits, meaning like net profits, like what's left over after taxes. And then, but you're also personally responsible for any business losses. شما اینجوری هست که میتونین هر سودی که داشتین، هر درآمدی که داشتین بعد از پرداخت مالیات، اون مبلغ باقی مونده رو برای خودتون نگه دارین، چون فقط شما هستین. و مورد بعدی این که اگر جایی باعث ضرر و زیان بشه داخل کسب و کار شما، اتفاقی بیفته یا اینکه مشتری دیگه برنگرده، این ضررها همش پای خودتون هستش. And then you have to follow certain rules when naming and running your business. و وقتی که شما یه شرکت خودتون دارین راه اندازی میکنین، باید یه سری قوانین رو، چارچوبا رو رعایت کنین، از جمله نامگذاری شرکت خودتون. Next is limited companies. مورد بعدی شرکت محدود و کوچک هستش. So the biggest difference with limited companies is like from everything. The first one was just you, and then the following one after this is going to be like you and a partner. But with a limited company, if people were going to sue your business, they couldn't come after your personal assets. They could only come after your business assets. تو این مورد اینجوری هست که شما مبین قرار میگیرین. تو مورد قبل اینجوری بود که همه چیز پای شما بود. مورد بعدی که قرار بررسی کنیم با شریکاتون هستین. اینجا شما یه جورایی وسط هستین، به این صورت که اگر اتفاقی بیفته و شما شاکی داشته باشین، اون شاکی نمیتونه به صورت حقوقی شما رو به عنوان شخص مسئول ببینه و باید با شرکت شما، به قول معروف اون شرکت شما رو میتونه شکایت کنه و نه شخص شما رو. Yeah, this is important because like if somebody were
hopefully not, but to like sue your business for like millions of dollars. They could only take that from your business, your personal account, and like your family and like your kids. Like they'd still be okay because they're just going after those assets. اگه بخوام یه مثال بزنیم، حالا شاید شرط خیلی خوبی نباشه، مثال خیلی اه، دلنوازی نباشه، ولی خب اگر شما مشکلی برای شرکتتون پیش بیاد، یه ضرر خیلی بزرگ میلیونی داشته باشین، به این صورته که اگر شاکیتون اقدام بکنه، فقط و فقط میتونن از حساب بانکی شرکت، از درآمد شرکت، از اون چیزایی که مرتبط با شرکت هست، به قول معروف اون ضرر و زیان رو دریافت کنن. نمیتونن بیان حساب شخصی شما، حساب خانواده شما رو دست بزنن و اونها در امنیت کامل هستن. And then partnerships, it's just like the best, well, not best, but simplest way for two or more people to run a business together. مورد بعدی مشاغل مشارکتی هستش که یکی از ساده ترین راه هست برای دو یا چند نفر که با همدیگه یه کار رو شروع کنند. You share personal responsibility for everything, including business losses and also bills for stock or equipment. شما و شریکتون، حالا یا شرکای شما، مسئولیت رو به قول معروف بین شما تقسیم میشه، همتون مسئولین. اگر ضرر زیانی باشه بین همتون هست، اگه سودی هم باشه واسه همتون. Your after tax profits you'd share in that case. یا همونجوری که گفتیم، بعد از اینکه شما مالیاتتون پرداخت کنین، هر چیزی که بمونه بین تمام شرکا تقسیم میشه. And then what you need to do for this is to set up a partnership, you need to choose a name, choose like a nominated partner, and then register with the HM Review and Customs. اولین چیزهایی که نیاز هست توی یه شغل مشارکتی، انتخاب کردن یه اسم برای شرکت و اینکه یه نفر رو به عنوان نماینده معرفی کنین که اون مسئول مسائل مالی باشه و اینکه اون بیزینستون رو با HMRC که متعلق به اداره مالیاتی انگلستان هست ثبت کنید. And then that partner is responsible for like managing the tax returns and keeping business records, all of that. و اون نماینده‌ای که انتخاب میکنین مسئول مسائل مالی هست که مطمئن بشه شما مالیات رو پرداخت میکنین. اگر سند و مدارکی هست اونا رو جمع آوری کنه، نگهداری کنه. گزارش مالی هست اونا رو بایگانی کنه که در آینده در صورت نیاز بتونین دسترسی داشته باشین. And then for limited liability partnership, some or all partners have limited liabilities. There's flexibility can be incorporated into the members agreement. For example, if like one partner, like with a partnership, that I don't think that necessarily means you're splitting it 50-50. It could be like a 25%, 75% partnership. And then they could only be sued for like 25% of, in that case, they wouldn't both be paying like the astronomical fees. That person getting sued for their part of the company would only pay like the 75%. و برای مشاغل مشارکتی محدود به این صورت هست که تمامی اشخاص تا یه حدودی مسئولیت پذیری دارن و میتونه یه خورده انعطاف پذیرتر باشه، به این صورت که داخل قراردادی که بین همدیگه مینویسین میتونین مشخص کنین بالفرض مثال 25% یا 40% یک شخص حالا سهام داشته باشه یا اینکه مسئولیت داشته باشه. اگر اتفاقی بیفته به اون اندازه باید ضرر و زیان بده یا سود دریافت کنه. این میتونه به این صورت اتفاق بیفته. So yeah, all of the previous advantages listed for being a limited company and a partnership, those are both combined in this one. همونجوری که گفتیم تمام مزایایی که داخل مشاغل مشارکتی هست و اون مشاغل کار محدود، شرکت‌های محدود اون هست، این هر دو تا مزایا با هم دیگه جمع میشه و تو این یکی قرار میگیره. یعنی شما هر دو مزایا رو با هم دارید. And then like a downside of this is you have to disclose your income, and then like you have to trade within a year of like registering to do this. و اون انتظاراتی که از شما میره و اون حالا نکات شاید منفی که هست، باید درآمد تمام شرکا اعلام بشه، مشخص باشه و نهایتا یک سال بعد از ثبت شرکت باید شروع به کار کنیم. در غیر این صورت کار شما
منحل میشه و اون کسب و کار درش تخته میشه. And that is all for this one. این تمام اون چیزی بود که نیاز بود بیان بشه. ممنون برای توجهتون. And ultimately, with this, if you're not sure about what would be best for you, especially with like if your business is at a smaller scale right now, um, like ask your bank, like, what do you recommend? Is this a good decision for my business? And they're going to give you the best answer. اگر احیانا هنوز شک دارین، مطمئن نیستین کدومش بهتره برای شما، میتونین اون رو به اون بانکی که دارین اعلام کنین و ازشون کمک بخواین و ببینین پیشنهاد اونها چی هستن، چون معمولا بهترین رو پیشنهاد میکنن با توجه به شرایطی که شما دارین. So yeah, you could talk to your bank, an accountant, or a lawyer, and each of them would walk you through like, okay, so for reporting your taxes this coming year, this is what this is going to look like from an accounting point of view, and this is how this changes. And like, it might financially be better to do one versus the other for you long term. So always just check with people who are pros in those fields. شما میتونین با بانکتون چک بکنین، با وکیلتون و یا حسابدار بانکیتون اون کار رو انجام بدین و با توجه به دیدگاه حرفه‌ای اونا میتونن بهتون توضیح بدن آره بالفرض مثال این مالیات امسالتون به این صورت هست و توی سالیان کاری شاید بهتر باشه که از اشخاص مختلف سوال بکنین و نظرات مختلفی رو در رابطه با این دریافت کنین که به قول معروف شما در امنیت کامل قرار بگیرید.